این ویدیو در مورد موسیقی نیست، در مورد احترامه. داستان اینه که ما یک اجرای هنرجویی داشتیم، بچه‌هایی که ماها تمرین کرده بودن و با ذوق اومده بودن روی سنت یک اجرا داشته باشن، ولی از همون اول ما متوجه شدیم که مشکل هنر نیست. به یکی از نوازنده‌های خانممون اجازه اجرا ندادن. بقیه بچه‌ها هم که اجرا می‌کردن، بعضی از حاضرین بدون ذره توجه به اجرا با هم صحبت می‌کردن، می‌خندیدن، حتی عکس یادگاری می‌گرفتن و انگار اصلا اجرا وجود نداشت. این بچه‌هایی که داشتن اجرا می‌کردن کودکان و نوجوانان بودن، نه فقط یه سرگرمی پس زمینه. اینو نمیگم برای دعوا یا شکایت، میگم توی یک واقعیت تلخه. وقتی هنر توی یه جامعه جدی گرفته نمیشه، بی احترامی عادی میشه. اسمش هر چی میخواد باشه، بی فرهنگی هنری، هنر نشناسی یا ناآگاهی. هیچ هنرمندی، مخصوصاً کودکان و نوجوانان، نباید با تحقیر از روی سن پایین بیان. احترام به هنر یک تمرین، باید یادش بگیریم. مشکل اینه که یاد نگرفتیم که هنر هم مسئولیت میخواد، هم احترام. اگر شما هم مثل من فکر کنید که هنر مسئولیت و احترام میخواد، این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید و نظراتتون رو برای من بنویسید. ممنون.